خداوندا تویی ما شهادت. سلام. هر ساله بعد از بارندگی های پاییز و زمستان جویها از گلولای پر میشن و بهار بعدی کشاورزان باید این جویها رو لایروبی بکنن تا 2 مرتبه آب توش جریان پیدا بکنه. مولانا معتقده که ماه روزه این فرصت رو به ما میده که ما جوی جانمون رو لایروبی بکنیم. اما چگونه؟ با بخشیدن اون حصه ای از خوراکمون که ازش امساک میکنیم در ماه رمضان به فقرا، به دیگران. اگه بخشی از اون چرا که ما معمولا در این ماه میخوردیم طی 3 وعده کمش بکنیم و در واقع به جای اینکه خودمون بخوریم این رو در اختیار دیگران قرار بدیم، جوی جانمون رو لایروبی کردیم. هر سال نه جوها را می پاک کنند از گل، تا آب روان گردد تا کشت شود خضرا. بر جوکنان تو هم ایثار کنین نان را، تا آب حیات آید تا زنده شود اجزا. امیدوارم که در این ماه مبارک رمضان توفیق دستگیری از مساکین قسمت شما بشه و از جمله برکات این ماه این باشه که کسی رو سیر بکنید و کسانی رو سیر و سیراب بکنید و بپوشانید و به شیوه مولا علی دستگیر یتیمان و فقرا باشید.